اما پیش از این که من باید گزارش خود شروع بکنم، من یک تشکری خاص میکنم از تمام شما به خاطر از اینکه اینمی آینک‌های مرا در گزارش قبلی بسیار زیاد تعریف کرده بودین. من ایره به او خاطر بازم در چشمای ماندم. حالا فعلا چون هوا بسیار جانانه و مزه‌دار است، من باید ایره پس بکنم. این حالا ما و شما باید مانده نباشی بکنیم. سلام براتان برسه، مانده نباشین، خستام نباشین، زلام نباشین. به گزارش امروز ما خوش آمدین. ما امروز آمدیم به یک بخش دیگه از کابل و ای که در این بخش کابل امروز هوا چقدر جانانه و مزه‌دار است، من اصلا براتان گفته نمیتونم. هوای کابل ابری شده، شمالک هم داره، حال و هوای من کمی به طرف بهتر شدن روان است. الهی شکر که جان ماچور است. او مردم، خدا شاهد است که دمی زندگی امی هر قدر که ما شما این طرف و طرف خدا بزنیم به خاطر زندگی یک طرف، اما جان جور دیگه طرف. به هر حال یک زمان اگر کس دق می آورد، کس خسته می شد، در خانه باز می گفتن بریم یک چکر طرف کارت سخی. اما تو نیزا بچه، اگر به یاد شما مانده باشه او کارت سخی سابق تا حال بسیار زیاد فرق کرده دیگه. سرکایش خامه نیست و زمانی که باز سرک ساختن که سمت جنوب و غرب به طرف شمال و شرق وصل کرد، دیگه باز کارت سخی رنگ و بوی خود گرفت. من امروز اینمی هوا و اینمی فضا و اینمی منطقه کارت سخی مرا کشان به طرف خود که از اینجا برای شما یک گزارش متجانانه آمده بسازیم. این بخش شهر بازار شده، تغییرات هم آمده و ای که من در کدام قسمتش هستم براتون حالا میگم. من روبروی دروازه مسجد امام هادی هستم که مشهور به مسجد غزنویان بگوییم یا غزلیچیا که عامیانه و وطنیش میگن. یک کوچه که دیگه این طرف به طرف اینی کوه رفته، کوه کارت سخی که اونو طرفش کوه آسمایی میشه و این طرف هم همین گولایگه که به طرف وزارت زراعت رفته، عقب وزارت زراعت هم این طرف. اینمی فضا و اینمی هوا را به تصویر میکشیم برای شما کسایی که پشت این منطقه اقدام شده بود. گفتم قسمتش از پیش خودت باقی مانده بود. بسم الله گفته رفتیم. آفرین کاش زور من و تو میرسید که کارا میکردیم. از این آباد چی ما میکنیم؟ پرت تو گمش دیگه. اگر در قسمت ما گپای ما قطع کردم که چی یک جاله چی خورد ما کم خورده میگردن ها؟ جاله را سایکو وضعیت را سایکو دیگر را سایکو. به ما جایی نمونده. خبر ما را نمیگیری. پیر کارت سخیسته. پیر کارت سخی. مرا گفتم تو میگه لاغر شدی چیز از جانت نمونده. حال چطور؟ خوش اخلاق هستی افی. خوش اخلاق هست؟ او قربان سرت شم. سلام علیکم سر. سلام علیک جور بخیر. او ما آدم پیشتر نیستی؟ خوب هستی انشالله. سلام علیک. خوب هستی؟ خوب هستی؟ جور هستی؟ ای نام خدا او طرف سیکو طرف سیکو کامرام روشن. حالا مرا تو شناختی یا نه؟ نام چی است؟ نام چی است؟ کوکافیس. آفرین. این حالا تو نام خودت هم برای ما بگو دیگه. نام ما را فهمیدی؟ بلند بگو نام انت؟ آسنات. آسنات مقبول و قندول. تو چی یک مویای مقبول داری؟ این مویای تا دایی ندیدی؟ ندیدی؟ دیدی؟ چطور خوب شد؟ ها؟ ای نام خدا. خب شما خوب هستی؟ تشکر. خیرتی سیالتون؟ قربانتون. خوب است. اینمی برادر پیشتر مرا دید گفت ما یک علاقمند از خانه میرم. ما تو راست اشتباه نکردیم نه؟ بله. نام خودت چی است؟ مصطفی هستم. مصطفی جان گل. این چیت میشه؟ این دخترکم است. دخترک است. نوبت چکر دادنش از سر خودت امروز چه رقم؟ والا نه این بسیار
علاقه شما را داشت. خب من فکر میکنم خاص خاطر ما آوردیش از از خانه. خاطر خودت آوردمش. خب به شک و حالی که پیش ما آمده ما برازی چی کنیم؟ خیبیت که برازی خو یک چیز بخریم دیگه. نه تو نمیشه نه که فقط یک مصاحبه کار است که بیبی ازی همیشه در مزار شریف خب مصاحبه تو را میبینه. یک روز که به من زنگ زد که برو کافیز جان آمده تا آمدم شما رفته بودید. ما نبودیم. نبودیم. نصیب قسمت نبود. قسمت نبود. خب امروز که نصیب قسمت است، حالا برای بیبی جان در مزار کدام گفتنی نداری؟ بگو که خیباست رو ببینم. نه بگو آقا سلام. بگو دیگه. نمیتی سلام؟ این خو نبوده باشه. خوش بوده شده؟ خو بود که آوردمش. یعنی اما تراس خو ات یک گپ است که همین آدم هر رقم که باشه بازم خانه که خو باشه از همین خو که بخیزه دیگه محفیظ چی که صدای بلبل خوشش نمیاد. اما تراس نیست. بله. تا که اینال یک ذره یک بحال میشه به فکر میشه یک ساعت نیم ساعت تیر میشه. بله. اما خیره حال یک کار میکنیم خدا کنم یک چیز از اونم دکان بگی از طرف ما برش اون از اون موجه یک دانه جوس خوبش از اون موجه بیارو بچه یک دانه جوس خوبش از اون موجه بگی برش اون از اون بچه که باز از طرف ما آسنات گفتی نی؟ بله. آسنات بره خانه قرار آرام بندازه خدا که فکرکش آرام شود. آسنات بگوی تو میبینید در مزار شریف. کدام تو فهم نوردی به ما که مثلا بخوانی کدام شعر ترانه قصه آوردی؟ هم شعرک تا بخوان؟ بخوان تو ما بشنم یاد داری نخواد یاد داشته باشی یاد داره. یاد داری تو بخوان نه نه یک دانه جوس هم آورد بگی تیرم بگی آفرین نام خدا خیر دیگه جوس هم تو خورده که پدرت پس برو خانه بسیار خوش شده تشکر ما بسیار علاقمند شما بود. خدا کمتم با خدا اینه با عزت بشی شکر که جور هستی. بیشتر مرا گفت تو باش در اول که دیدیم چی گفتی گفتیم در شوت را میبرید در روز گیرم روزگیرت که برو قربان سر چم خوشحال باشی شکر که جور هستی. قربانت خداحافظ هستم خلبتی باشی. برو دیگه با من خدا یک ماچه کن کوکاکولا. آفرین بگی آفرین کاندو جوان کاکا برو دیگه با ما خدا خواهش میکنم برو با ما خدا بخیر باشی بیا تو اینجا بیا پیسه جوس هم بده یک دانه جوس خودت هم بخو نه تو پیسه از بده یک دانه جوس خودت هم بخو دیگه شام در جیبت بان برو بخیر بری خا اینی هم بود گپای جالب آسانات خوپر اما تو خیسته دا خب مسجد اخ تصویرش داشتی اینه میره در تصویرش داشته باش که کل گپ حالا سر دمیشه و روز سر از اینمی هست نیست اینمی ما اینمی شما اینمی بچه اینمی هر کسی که این از اینمی صبح تا دیگر میده و زحمت میکشه خاری میکنه تلاش میکنه به خاطر چی و بچه میفهمی؟ به خاطر این پیاز و کچولو و شلغم باز اونوایش که از یک ذره کتتر پیسه کار داره اگر کتتر در دست داشتی خب میتونی او را ببری اگر نه که نداشتی هیچ خدا همین پیاز و کچولویی که خیره اگر یک ذره یک بچشم کم هم میبیننش مگر بسیار زیاد مهم است اگر میفهمین اگر نه که شما آقا میفهمین اینی در هدف همه ای آدم است منطقه یگان وقت باید ما بفهمیم که اینمی یک چیز بسیار خرد ریزی هم که در پیش چشما میاد قدرش باید بفهمیم همین هر رقم تلاش بکنی زحمت بکشی نمی خانه که یک خلطه زمین نبری اول همین زارونالگی میکنه میشه دیگه غیر زنگ پیاز کچولو به هر حال اگه میده بارانه کم شد امروز بان کم تو یک تر پکر شدیم گفتیم از بس کی هفته یک رقم خواه اونجا نوشته است که جاده بادغی سرک 5 اینی کوچه کجا رفته این کوچه مستقیم به طرف بالا رفته و به طرف عقب وزارت زراعت هم میشه عزیزم ببینین یک وقت یک زمان کوچه‌ها خامه بود باز بعدها وقت پخته شد این کوچه های سرک ها چقدر سهولت برای مردم آمد یگان وقت که میبینیم میگن در وطن ما چی شده و چی نشده یگان مشکل که میباشه اول متوجه نمیشیم
باز یک زمانی که همون جور میشه سهولت میه برای مردم ما باز اونمون نادیده گرفته میشه تا زمانی که مشکل است سرش گپ زده میشه باز راه حل که برازو پیدا شد حل شد دیگه سر ازو گپ نمیزنن میگه ای خود جور شده کاش تو شبه که دو وقت گپ میزنیم باز در وقت خوبیش هم گپ بزنیم از سهولتایش هم بگیم یک زمان اگر یک کس مریض میشد دانه ما شما قصایی که میکنن از سابقا تامی شفاخانه علی آباد تا کدنش پایان بود تا کدنش پایان مشکل بود ببخشید اما شکر خدا خیلی خوب شده تا نمو قسمتایی که از او به اون طرفش دیگه باز امکانم نداره که سرک باشه به خاطر که باز بیخی به این شکل میشه که شکر خدا دقل همه قصد که در زمستان که مشکل برشان خلق نشه تا همه قسمت هم که موتر میره این کوچه های کم تصویرهای شما بینن و یک تشکری خاص میکنم از مشاوروالی کابل که همین کوچه را از وقت که نامگذاری کرده هر کس که یک نفر نابلد رایی میکنه آدرس میته راست میاد و آدرس مستقیم در مجایکش استاد میشه لوره میخونه و گپ و کارش حل میشه یا گویا مشکلش حل میشه خدا کنه میگم وقت پرحرفی نکنم میگم گپکای میباشه که باز ما او را کت شما شریک نسازم کتکی شریک بسازم خب کوچه غزنویان و جماعت سرک اینی سرک مسجد غزنوی ها این قسمت که به طرف خود زیارت کارت سخی رفته این نشانی ها رو غلط نکنید اونجا مگنانوایی است بیا در نزن چرت نزن و خدا گذی چرت زدن چیز جور شوه محترم خوب است بیا دیگه که حالا کنم همین آدمایی که حالا ما یک چیز دیگه هم در فکرم است خب همین آدمایی که چرت هم میزنن میگم میره باید بگیم چرا چرت میزنی اون کسی که بسیار زیاد خوشحال است میگم باش از این پرسان کنم که بیادر زندگیش چرا در وطن چرت جای چرت است همه چرت است کار نیست روزگار نیست همه تکلیف روی پیدا کردن چرت زدن ما یک عوامل یک علت خود داشته باشه حتما ما چرت میزنیم چرت میزنیم حالی عالی مولی کل بیکار بیروزگار نه کار است نه کدام مهربانی دیگه کاربار نیست همین چرت میزنه ملت نمی است باش من شروع کنم دیگه بفرما. حال مرا شور دادی دیگه بفرما بیکاری است کار ضعیف است 100% پیسه نیست 100% به حالات شکر میکشیم صحیح است اما اگر در مجموع فکر کنیم در مقدر سال که در وطن ما و شما زندگی میکنیم تو کدام وقت را من پیدا نکردم که ما پیسه صحیح داشته باشم تو داشته باشی اگر زمان گذاشته ببینیم ما شما یک ملک غریب بودیم ما هستیم میباشیم اما خدا کنه که نباشیم نمیباشیم اینطور است که ما دایم با کمک های خارجی وابسته هستیم اشیای ما گرفته تا گدای ما کلش گداییگر هستیم فکر ما به جیب خارجی ها است که چی وقت کمک روان میکنه و حق پدر ما نیست که به ما روان میکنه خیرات روان میکنه اما شای ما که میگه ما هستم او خیرات خور است خیرات روان میکنه نه که به ترامپ نه به روسیهش نه به امریکایش هیچ کدام حق ما نداریم او به ما حق روان کنه اونا روان میکنن یک کمک خیریه از بلای وز یک کمک روان میکنن اما ما او را میگیریم همون زمامدارای ظالم ما او را به خود میگیرن یکی رو میبینی که نه کار داره نه روزگار نه یک خانه و یکی رو میبینی بیلدینگ ها داره از کجا میشه و کل از همین عوامل ازی است که خاینی نزد وطن دائما همین سرمنشی سیزمی است که باید از ما گداییگر خیرات خور بانیم و تا آخر بانیم یک پروژه سر ما مخصم اومده رئیس ما اگر بانه ما اختراعات میکنیم پیش میریم یک چیز از پیش ما جور میشه همون ما نمیمونن قربان سرت دید هر کس نسبت به قضیه فرق میکنه دید خودت هم همی است اما ما چه میگم ما کتونو قسمت گپت موافق هستم که ما نباید دیگه وابسته به کمک خارج باشیم بله 100% ما سر این پایکای خود استاچیم ما را که بانن که استاچیم ما باید هم دستای بیرونی را قطع کنیم چی کنیم که بیادر کاش زور ما و تو میرسید که کارا میکنیم از این آباد چی ما میکنیم پرت تو گمش دیگه حالا اگه یگان سبوک سایکو زنده‌باد کل مردم افغانستان شما افغانستان دستیاری دادیم مش نمونه خرواره دستیاری دادیم یعنی درست است که ما و تو همیال 2 روپا نداریم همه تو غیرت شق داریم غیرت شق داریم باور کن تو غیرت قربان سرت آدم فهمیده قربان محبتت که حداقل بشوری کمره
4 تا گپ خوب گفتی که یعنی ما شما احتیاج محتاج به دیگه کشورها نباشیم. اگر در قسمت برق است، اگر در قسمت بعض موضوعات دیگه است، باید به خود کفایی برسیم، اقتصاد ما رو تقویت کنیم. عالی است. خانه پدرت آباد. سلامت باشی. اما نه چرت نمیزنی. چرت نمیزنی. معلوم شد که باز در پشت پرده چوتای گپای بسیار خوب داشتی. سلامت باشی قربان شم. سرفراز باشی. تو هم بسیار خوش شدم از آباد دیدنت. باشی، خوش باشی. درس خواندی؟ دیگه وطن امو یک گب امو دو دانه چرسیا هست. دو دانه چرسیا شیشته بودن، چرسا را زدن و دا آخرش گفت که چی میکنیم بابیم؟ گفت من میرم یک جایی که اکادمی پلیس میخوانم. باز چی میشی؟ از کارسای منصب کل نامه را گرفت، آخر گفت جنرال مارشال. باز گفت چی میشی؟ گفت بابیم نرت از اولش تا آخرش. حال دی وطن درس هم خواندی چه من لیسانس فارمسی هستم. من فارمسی خواندیم. اما امروز یک بیکار. یک بوسه بسیار جانانه بده. دوست افتخار دارم. میکنم. با وجودت افتخار میکنم. سلامت باشی. از یک طرف خنده ما دادی، سرفکایی، ولی از طرف دیگه بسیار کلان مفهوم داشت. از طرف دیگه میگن دو جوی گاو رفته باز میره. ان شاء الله یک روز میگه داشتایت با کارت یک روز یک جای خو میشه که با وطن خدمت کنیم، مردم خدمت کنیم. خدمت کردیم قربان بازم محبت میکنم. بخیر سرفراز باشی. بسیار زیاد تشکر. اینیام گپای پخته و محکمه یک قلم به دست ما. خوشت آمد. همون قصه دو معتاد و اینقدر مفهوم داشت. من دیگه چیز نمیگم، باز شما یگان چیز نوشته کنید. باران آمد. باران هم عجب باران است. اما یک نمای مقبولم در اونجا پیدا شده. صدای بابا غرغوری میگن چی میگن؟ جالم کتیش است. اگر در یک قسمت مگپای ما قد کردم که چی یک جاله چی خورد ماکم خورده میگردنم. کمرام تر نشه، اینمی فضا و اینمی هوا را تصویر داشته باشیم. بسیار عوام یک رقم شد. ما گپا داریم در اینجا. همراه اینمی لالا میبینیم. السلام علیکم. سلام حفیظ جان. الله کال دا جوی هفتی رو سید خوبه جانه که جور است؟ بخیر هستی؟ ساعتت خوبه بخیر هستی؟ جور خستی؟ بخیر هستی؟ ساعتت خوبه؟ باش که اونو آدم در زیر نزدیده. پیک دکان باشم. حالا بود؟ ما را خیره آره ما کجا والا بریم؟ که در زیر جاله هستیم سعی که چی یک وضعیت نمیشه بیادم. یک روز برابر شده مگم جاله را سعی که وضعیت را سعی که دیگر را سعی که این طرف ما جایی نمانده. خوب هستی؟ کاکای گل جور است؟ برد خدا همیشه در جا. کاکا سخی چی حال داری؟ والا این درکایت نیست خبر ما را نمیگیری. پیر کارتی سخیسته پیر کارده سخی؟ این دیگه کاکای ما دیگه و حساب یک آدمی است که دمی هر چیز ما شریک است. دمی هر چیز. کاکا سخی در کارته سخی. نزدیک زیارت سخی. بشک والا بشک. حالا چون سعی کنید که ما که شما یک دقیقه یک 5 دقیقه یک بنده بحث کنیم گپ بزنیم صحبت کنیم که بارش سعی کنیم وضعیت اینو سعی لگا کنیم. فقط میگیریم که زیبایی ها رو شاید با تصویر بکشه. باز قصه ما و شما است. قصه ما و شما است. اینا دیگه اینیش است چیم؟ اینا دیگه حافظ جان سلام خوش آمدی بخیر هستی ساعتت خوبه بخیر هستی جور هستی بغل کشی تو چرا پیشتر ندی ساعتت خوبه ما حالا پیشتر به خاطر که اشتکا زیاد بود بخی یادم رفت اشتکای تو خال بغل داشت کاکا سخی هم بغل کشی نکردی سعی که هوا که از برکت جور بخیر. کاکا سخی چی اگه هوای شده به خدا کاکا سخی رو شناختی دیگه کاکا سخی رو والا چند دفعه دیدیم خب من تا فراموشت شده این پیر کارته سخی است مرم دیگه زیاد میشناسه اینجا و ایران میشناسه خود کاکا سخی چی میگه که بر راستی پیر از پیر کی را میگن کاکا سخی پیر نیست ما جوان هستیم خودش نه یکی خونو پیر بلند که میگن نه یک زیارت پیر بلند هم داریم
که مثلا شخصای پیر بسیار بلند باغ بالا رو پیر بلند اون یگان شخصایی که یگان گپای داشتنه یگان گپا بوده که حالا گپای کلان دست نزنیم که بازی طرف و طرف یا ما از همون جمله است از از همون همون آدم جمله است است. او بچه با حفیظ جان یکم انرژی بر یکم چیز بر برشه نبری که اگه چیزی اشتباه داشته باشه شما یخچال در خدمتت است بخدا این حفیظ جان حالا نه او چیزی اشتباه داشته باشه نام تا پرسان کردم ما اسمم دکتر ایمال است اون معاینه خانه است اگه کامرامان تونم یک عکس بگیرم اون طرفا را دکتر صاحب لوی معاینه خانه داشته باش سعی کنین که دکترها چقدر خوب گپ میزنن دیگار انگیزه میتن من شک کرده بودم که دکتر باشی به خاطر از اینکه اینمی دکتر صاحبا که هست اینمی کسایی که افسرده می باشند گرفته می باشند یعنی تو چقدر خوب نام خدا تو شاد گپ میزنن که یک کس این تا تازه یک خیلی روز خوشخلق است خیلی خوشخلق است خیلی خوش همیشه تو شده بود که یک دفعه دیگه هم که ما خود مصاحبه کردیم یا فراموش شدیم دم یک قصابی مصاحبه کردیم ابراهیم بازی گپی بود که امروز روز هم باران بود امروز هم باران است طالع ما تو دم روز بارانی برابر میشه روز سه برابر شوی من نمیفهم که رحمت است نعمت است باز گریخت مقصد کاکا سخی باران پس تیز میشه کاکا سخی آدمی است که فقط پیسه دوست است پیسه دوست. پیسه را میخواه فقط دیگه کسی نمیشناسه خوش باشی دکتر صاحب خوشحال شدم از دیدنت سرفراز تشکر باشی. زده بایزد باشی. بسیار زیاد بخیر تشکر باشی. خب بیاییم که ما و شما مایدگک در این سرک بریم که دیگه گپام برای شما داریم فقط تصویرها را زیادتر ببینین که چه تغییرات آمده در اینجا یگان خانه‌های پخشک هنوزم از اون خانه‌های قدیمی و سابقه کارت سخی در اینجا مانده جور است خنک نخوری برو خانه نه چی کردی جمپر تا نه میگه که جمپر حالا گرمی سال باران شده تو جور هستی بخیر است در جوی نفتی نه حال تو کجا را میبینم در تلویزیون آریانا خود تو خورد معلوم میشیم یا کتا کتا در چی در تلویزیون خورد میشه در تلویزیون خورد معلوم میشیم او بیایش که در جوی نفتی ایست آفرین خب تو صحیح جاندار معلوم میشیم حال من یکم تا میگه لاغر شدی چیز از جانت نمانده حال چطور خوش اخلاق هستی افی خوش اخلاق هست او قربان سرت شم با عزت باشی مکتب میخونی صنف چند است شش اینه دیگه کمرش میده کردی بخیر 6 ساله که دیگه مونده حالا باز 6 ساله دیگه را که خلاص کنی چی کار میخوای شوی دکتر چی شوی دکتر جراح دکتر جراح چرا دکتر جراح به خاطر که زیاد مردم میان جراحی سالدانه اینی باز میگن اون دکتر جراح میگن باز زیاد پیسه هم پیدا میکنه او شما فکر گرفتی نه کسی که نداره پیسه نمیده یک 4 تا اینما تو کلاکار داریم که با آینده باشه اما تو نیست باشه که هم به خود هم به دیگرها نگویه که کلش از ما از دیگام از ما باشه درک باشه احساس باشه خدا یار جان یگان تا کالی گپای ما دیگه طرف نره فقط دکتر میشیم انشالله که شوید بخیر بیا بریم که ما چای خوردن قربان خانه دم نزدیکاست شکری آمدی میشه تا شدیم قربانه که چرا بیا اگه میری بیمان ما شمشه بخیر باشی بسیار خوش شدم از اینت من میرم که گزارش دارم اگر کدام امر خدمتی هست بگو دیگه اینمیال فقط صدا که سلامی دیم بخیر باشی والله نه بیا اگر با ما چیزی خدمت از ما انجام قربان سرت این باز نگویی که نگفت اینمیال همی هر رقم امر داری بگو که اینمیشه سلامی بزنیم بخیر باشی قربان سرت شب پرت چکتم قربان محبت چهار تشکر برین با مان خدا برین خدا حافظ بخیر باشی من دیگه مرا مزه داده شما هم تصویرها رو ببینید که قدم زده بریم به طرف پایین اومدی یک آلردی ما را موتر نزنه سلام جوز بخیر صحت خوب است بخیر است جوز سی بچه خوب است یگام وقت ناچاپ ما را شکار میکنه اینمی تو کنی حالا خوب بیا از این موهایی که در دست گرفتی خب باید این طرفک بیا این طرفک ما در ایران بودم من طرفدار بودم با خدا خوش شد که دیدیم کجا بودی ایران بودم ایران بودی بله تازه آمدی والا تازه کشیدن یک نیم ماه شکر ما شدیم دیگه چی کنیم خوب شد کامل خوب شد کشور بیگانه کردیم کشور ما خوب است 2 سال گفتی بودی 1.5 سال 1.5 سال حالا می 1.5 سال چی کردی می 1.5 سال هیچ چیز بالا
به درد خورد؟ پیسه هم جمع نشد، حقوق آدم نمیتم، سر ماش پیسه نمیتم. ولی هیچ وجدان نیست، چرا نمیتونه؟ میره مدمی ایران است. حالا یک تا ایرانی هست خوب بد داره دیگه، مثلا خوب باشه یا نه. یک چیز رو برات بگویم، در هیچ کشور ما نمیتونیم کلگی را بگوییم بد است. در هیچ کشور ما نمیتونیم بگوییم کلگی خوب است یا کلگی بد است. بله. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه بسیار مردمای خوبم داره. بله بسیار خوبم داره، خوبش هم خراب است حالا. بعضی وقتا روی گزارش‌های ما همچنان بعضی چینل‌های ایرانی تبصره میکنن، از ما تعریف توصیف میکنن از افغانستان. خب یگان خروار چوب که آدم میخره، در بین از همون چوبا یگان دانه درام میباشه، یگان دانه کورگری هم میباشه. بله. یگان تا باز قاق خوبش که خوب میسوزم. اینا تو نمیشه که کل از همون 100% قاق باشه. خونه اصل تجارت از این سر ما. از طرف میان، از طرف مردم از طرف پادرت مرس میکنن. پیسه خدا میگیرن و دیگه با پادرت مرس میکنن. نام تا پرسان نکردم. نام من یوسف است. یوسف جان گل. اعتراض ما اینمی آدمه که میبینیم باید که تزمو آدم چی میگن حل فصل صحیح کنیم. مثلا اگر ایرانی است، افغانی است، یک معامله است، یک کار است، میگه بیادر کار تا میکنم، اینقدر پیسه مال بده، اینقدر پیسه را یک هفته بعد بده. یعنی ات یک کار شوه، نه یک کاره که تزمو آدم معامله صحیح باشه. بله. اینه باز نپرتیم سر از اینکه ایرانی است. صحیح هم کنی بعضیاشون از یک مایلا کنید. من خودم رد مرسونم پیسه من نبود. باشه من نه. میگم یک کار که فاست دوباره بیا اینجا کار پولت هم غیر از ما را گوجه میمون خب چی میکنه؟ گو فکر نمیکنه رد مرس کردی، فکر میکنه کشی برآمدی یا گریختی از سر کار. خب او تو فکر من میکنه؟ در نمایشگاه موتر بودم، در موتر فروشی دیگه برگشتم. در اونجا کار. امیر رد مرس شدم 18 تومن من قید. 18 تومن چقدر میشه بابا؟ 18 تومن اگه هزاری حسابش میما چندی هزار لمشم 600 از یا 1200 1000 باشه. نه رو با فکر که تو 120 تومن بیخی من که دوشه بودم پایان بود. عین 650 رو بخیزم. یعنی چند میشه حالا؟ حالا یک میلیون شد 1200 شد یا 1100 یا 1000 میلیون از 1200 ما. آره چه جور میشه؟ نه خب مردم قضیه خاطر دیگه غریبی خیلی حالا کار. باز در روز چند مثلا یک نفر در ایران کار کنه که پیسه پیدا کنه؟ در روز چقدر پیدا میتونه یک آدم عادی؟ آدم مثلا این بنا که از دم روزانه بنا یعنی ساختکار ساختمانی. شما کارگرایش که از همین 1 تومن 800 تومن 700 تومن هم قیام میگیرن در روزه؟ در روزه 700 تومن 800 تومن چقدر افغانی میشه؟ 800 دیگه فکر اگه حالا 1000 باشه همین 1 میلیونش 700ش اینجا میشه مثلا 600 قیام میشه در روزه؟ حالا امروز 5 600 همیشه نمیتونی پیدا نمیشه؟ یگان کراچی یک کاو لیمو شازده کراچی انرژی زدیم تازه نو ببینید چی میشه قول بده یک کمک شور بخور خدا 1000 پیدا میکنی. خود تو کار من میشه کتین کراچیونای بغل سرک یگام مصاحبه میکنم بر من میگن که بسیار خوب آدم که تلاش کنه صحیح پیسه گیرش میاد. تا که زحمت نکشی اصل به دست نمیاری دیگه. همی 20 قلم مواد که داشته باشید در کراچی که 5 بازار کدامش فایده باند 100 رو پد دادم. 1100 رو میونه فیصدی. 1100 1.5 100 200 میمونه. با مردم افغانستان دیگه از غریبی 200 میکنه 50 رو 50. شکر که دعوتر هستی. قربان سر بسیار زیاد خوشحال شدم از دیدن. تشکر. خیره. همین سه وقت یک وقت میخوریم. شکر که دعوتر هستی. قربان سر. با عزت باشید. بسیار زیاد تشکر. در بالا در منزل سه ششتی. جور هستی؟ چی کردی منطقه رو دادی؟ والا خام خاطر مجبوری. حالی جی آوش خوبش نیست. نه آوش شور است. شور است. بیلر کی میتی بشکه کی میتی چه رقمی؟ بشکه یکیست. بشکه چنده؟ بشکه 20 روپیه 10 روپیه 30 روپیه. چقدر میبره او بشکه؟ یکی از 10 لیتر است 20 لیتر است 30 لیتر است. حالی این اینیم کارت سخی از مسابقه شور بود. به نظر ما که سابقه شور بود خراب بود. تا باله. تا باله. خب من معلومات ندارم اما نمیفهمم چه سابق بوده شب شور یا حال شور شده. نه سابق خود چایش که کنی چای زودی که سرخ میگرده یا کی است ببانه بالاش هم نمیکنه. باز یا شماست کجا میری؟ ما دیبوری میرم. این مصرف تیل از این چقدر میبره تانکر؟ این تقریبا 900 لیتر میبره. 900 لیتر در یک روز توزیع میکنی؟ 2 تا تانکر توزیع میکنم. خب 2 تانکر یعنی یک 800 لیتر 2000 لیتر هوا سودا میکنی. در روز. در روز. پیسه همین تیل و
زحمت یا کشیده یا خود در گردن صاحبش است، در گردن ما نیست. او اجاره کیست شما کار میکنید ما فقط می مابین ازی برای ما میمونه 150 روپیه 140 روپیه برای ما میمونه. همین 2000 لیتر هوا که سودا کنه نه 2000 لیتر اشتباه خو نگفتم نه باز برای شما چقدر میتره 2000 لیتر که سودا کنم 500 روپیه میمونه برای خودت برای خودم. در روز میتره دیگه در روز میتره. خوب است که بته دیگه اگر سودا شو بده، اگر سودا نشو چی بده؟ اگر نه تا هیچ اگر نه تا هیچ. اگر بمونه دیگه مجبور است صبح بیره بعد بکشم سودا کنم. بسیار تشکر چیز خدمت. قربان با خدای نه. خیلی بسیار تشکر شاد شدم دیدن. همین زحمت که میکشی آفرینه خام خوابش دکتر هستم چطور کنیم مجبوری است. قهرمان هستی حالا که دست سر دست بگیری بشینی چی کنی بیکارم در خانه اگر بشینی خانم کراییست بعد کن ماه 2,500 کرایه میدیم دیگه رشتگدارم هستیم تقریبا 10 نفر هستیم در خانه یک نان ما تنها کار میکنیم روز 2,500 300 برای ما ایله ببانم امورم نان ببرم چای ببرم کرایه کنم چی کنم آریان مانده ایم در دربار خدا خب پروردگار هیچ کس به هیچ نمانده بلکل اما برای یک تعداد کسایی که در خانه شیشته دیگه اینمیال خودت که دیدن کلان یک الگو هستی براشون که از خودت باید یاد بگیرن تشکر زنده زندگی سلامت کردن. باشید سرفراز باشی گپای ما را از دل جان گوش کردی یک دقیقه ما هم قصه کردیم که تشکر زنده باشید سرفراز باشید. ما هم با دیدن شما کمکی چیز بدم که در کجاست بیتم گیر کنیم که کتش گفت اوه، بزنم قربان یعنی محبت داشتی که ما زیاد قربان سرفراز باشی سلام بسیار علیکم. تشکر. اینی هم گپای آدم زحمتکش دیگه چه رقم بگویم اینجا دفتر ریاست شورای وکلای ناحیه سیوم هم این قسمت است هر گپ سخن جال جنجال که باشه اینجا حالا فصل میشه منتها اینمی دکانکای منزل دوره بگویم به این طرف باز رشاد براتون تصویر می داشته باشه تا اون طرف که یک قسمتش از سابق است و یک قسمتش هم نیست سلام علیک بیا پرت خدا که نمونی که من رونده هستم جور هستی و خیر هستی صحتت خوب است نه بغل کشی که نکنیم جور هستی شکر سلامت خیرتی باش. شکر سلامت چی گپ است خیر در میال خانه چیته بدم نو برنامه دیروز تسلیش میداد ترزون خب همیال تکرارش مانده یا بود تکرارش نمیال مونده بود کتم بچگاه کی اینستیتوت که رفته بود کتم بود یعنی که تکرارام از پیشتان خطا نمیخوره دیگه ان شاء الله اگه بعض واش خطا بکنه قربان سرت الهی شکر کمی مردم با خود داریم همین شما را داریم شکر که شما هستین کمی برنامه تان هسته و مردم ای دقیقه از پیشتان همی خنده میکنه و همی شما که مردم دوستی میکنین و چی میکنین همی کلان گپ است با هموطنانتان بسیار تشکر و خیر باشی ایره به ما بگو که در منطقه تان گپ نو چی است که همین آدم رفتن این گپ پرسان نکردیم گپ نو دیگه چیزی گپ نو نیست دیگه همیت برقرار است فعلا دیگه دلای ما جمع است دلها جمع است دیگه تشویشام کتش است فعلا همین بیکاری ها و همین چیزا فعلا همین گپ بیکاری خیلی سعی نزنی سرش که جرم میشه ان شاء الله خدا پیر نسازی سر این گپا نه ان شاء الله خدا مهربان است از یک سون یک دروازه باز میشه به شک است در سال کجا رسید مکتب خلاص کردیم مکتب خلاص کردی چه تصمیم گرفتی بخیر فعلا دیگه آماده کنکور باش ببینیم چی میشه کورس میریم آماده کنکور چه تصمیم گرفتی که کدام رشته را بخوانی بخیر فعلا نامعلوم است دیگه یا کمکت باید عین از صنف ده فکر تک چیز جور میکنی حالا اگه بود نبودیم یک 2 سال وطن نبودیم خب ای که دور بودی خیر اما سرش فکر کو داشته آید به کار آید ذخیره کو علم و دانش از ذخیره کو که یک روز بدن ان شاء الله سرش پلان جریان داره که چیز کنه سرفراز باشی سلامت باشی برو که از امی اول لذت ببر که بسیار مزه‌دار است خیر باشی بسیار زیاد تشکر بخیر باشی بسیار زیاد تشکر میکنم از شما هم که بیننده گزارش ما بودین من قلباً سپاس میکنم از محبت ها و حمایت های همیشگی شما گاهی وقت دلم میشه که 5 ساعت با شما باشم گپ بزنم منطقه ها را به تصویر بکشیم حکایت ها را از روزگار مردم ما برای شما داشته باشیم که چه گله دارن چه شکوه دارن اما ناگزیر به دلیل کمی وقت گزارش و یا حجمش زیاد نشه و باز اگر 2 ساعت باشه باز شما هم دیگه شاید 2 ساعت وقت نداشته باشین که گزارش شما را ببینین که من
چندین بار در قسمت امی تایم گزارش ها برای شما گفتم که چقدر دوست دارین باشه، 1 ساعت باشه، نیم ساعت باشه، 1.5 ساعت باشه. به هر حال یعنی در کل کمی و کاستی را شما ببخشید، ما خود کوشش خود میکنیم. اما در پهلوی ای همه گپا بیاییم که قدر یکی دیگه ما را بدانیم، محبت ها و صمیمیت ها را بیشتر بسازیم. من هستم تا جان در تن دارم برای شما گزارش تهیه میکنم. وقتی مایی که در دست خود میگیریم کمره را رشاد میگیره، میاییم که برای شما گزارش تهیه بکنیم. گیریم که گزارش های ما هیچ تأثیری نداشته باشه، ولی حداقل دل 4 تا وطندار ما را خالی میسازیم. همین حکومت هم از افغانستان، ما و شما هم از اینجا بیاییم کوشش بکنیم جاهایی که مشکل داره کل ما و جاها را بپوشانیم که دیگه مشکل وجود نداشته باشه. چند تا تصویر دیگه هم در اخیر گزارش با امی موزیک بک‌گراند برنامه ببینین. این هم بود گزارش بسیار طبیعتی از کارت سخی، سرک کارت سخی، از تغییرات، از گپای نو و از امی فضا و هوا. برای فعلا دعا کنین، شما با ما، ما به شما. تا دیدار، خدا نگهدار.